جان به قربان تو ای میهن خونین کفنم. بودی بیت الشرفم، گشته بیت الحزنم. دشمنت چار طرف اجنبی و خانگی اند. تنی تنها به چی نیرو صف اعدا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست. راست گویم بپرانند زی چشم و دهنم. تاجیک در وطن خیش چرا متهم است؟ یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم. همه خلقان دیگر انجمن آراستند. در سمرقند نشد ساختنی انجمنم. گفت علامه اقبال که برخیز ز خواب. بزدل گفت فلانی است مخاطب نه منم. آن یکی در خم طلا سر خود کرد فرو. دیگری گفت بیا مهوش سیمین زقنم. آن یکی گفت غمی گاو و بز و بزغاله. دیگری گفت غمی خانه و فرزند و زنم. دامنی کوه گرفته مدومی مرکب خیش. رفت از دست همه دامن دشت و دمنم. ای خراسان تو بگو ساعت ایران ویچ کو. من از این فاجعه چون شکوه به یزدان نکنم. کو دیگر شعشعه دانش و فرهنگ بزرگ. کو دیگر کر و فر و نعره غلغل فکنم. روز و شب از غم تو گریه کنان می سوزم. تو بخون غرقه و من غرق ملال و میهنم. گریه من نه از آن است که درگاهم سوخت. هم نزان است که شد سوخت باغ و چمنم. گریه من نه از آن است که بیچاره شدم. هم نزان است که فرسوده بود پیرهنم. گریم از آن که تو را حکم به کشتن کردند. ای تو هم پایه و هم مایه انسان بودنم. گریم از آن که زبون مایه این قسمت تلخ من سخن گویم اگر نیست کسی هم سخنم. گریم از آن که به ژرفای چنین فاجعه ای نشود خیره کس از هم نسب و هم وطنم. گریم از آن که دو سه بی طرف بی شرف به سرم سنگ ببارند که من دم نزنم. گریم از آن که تو تنهایی و من تنهاتر. وطنم آ وطنم آ وطنم آ وطنم.